کم نظیر مردم مظلوم غزه به گونه این مردم غزه است و به برکت این مقاومت زمینه ترویج بیش از پیش اسلام فراهم آمد. رئیس دفتر سیاسی حماس هم از آخرین وضع میدانی و سیاسی در غزه و کرانه باختری شرحی داد و گفت مردم فلسطین و نیروهای مقاومت باید روابط عمومی سپاه پاسداران از شهادت اسماعیل هنیه رئیس دفتر سیاسی حماس در تهران خبر داد. در نخستین ساعات بامداد امروز محل اقامت اسماعیل هنیه در تهران مورد اصابت قرار گرفت و یک نفر از محافظان وی هم به شهادت رسید.